חזקים וברוכים, בוקר טוב, בפשווז שבת מרים, צריך שבת בפשווז מה עומדה? אז דירוז, שבת ג'ומה, בו אותם הווי שבת דר תאום חונה, במשאו מרסה, והמגיד דר תדרוך שבת הסן. چه بسا خود شبات اومده از قبل کمک کاری هست من بکنم؟ خواهش میکنم شما مهمون هستید. نه چه حرفیه، بلکه زخوت شبات اومده براخایی شبات به کمکمون و از قبل نور شبات رو داریم از تمام خونه ها میبینیم که همگی با یک نشاطی با یک امیدی به پیشواز شبات میریم. خدا رو شکر همیشه شبات مایه امیده برای همه ما، مخصوصا با پاراشه های هفته، تورای هفته. این شبات، شبات شیرا، شبات آزیاشیر، شبات مان، شبات بشلح که به ذرات هشه، مخصوصا که قبل از تفیله هم شعور مسیلت یشاریم. هان آقای سعیدی؟ بله قربان. بله به خوبی؟ به خوبی انشاءالله. آمین. با تمام درس های توصیه های رمحل حرام موشه حمل و ساتو ناکه هر شبات در همه زون هست، شبات سعادت نداشتیم مریض بودم. برای هم میگم سلامتتون باشه، به خوبی این شبات مونده خدا. امید خدا برای نده در خدمتون هست به ذراتش. پس ببینیم این شبات برای ما امیدی و هدف جدید بتونیم دنبال بکنیم که به امید خدا شبات به شبات درجه مون هی بالاتر بره. واقعا از این شبات تا شبات قبل فرقی در ما پدید بیاد و همه اینها مزدشو، کردیتشو، افتخارشو به شبات بدیم که خدا شکر شبات اومد و من فرصتی شد قدوسیتم رو، پاکیم رو، نزدیکیم رو به خداوند بالا ببرم. تونستم خدا شکر چیزی یاد بگیرم، تونستم رو اخلاقم، رو میدوت، رو صفاتم کار بکنم، تونستم از این مهمان عزیز بهتر پذیرایی بکنم. اینکه انسان شبات رو بکنه یک سکوی پرش، اوجگیری، نه یک روز تنبلی، بلکه یک روز اوجگیری که بیشتر به قدوسیتش اضافه بکنه، نه اینکه حسب شالان کم بکنه. www.torahelp.com سکلم اسفوت خانم سیمخایی بحث امروز رو سپانسر کردن، لیلو نشمت، آقای الیاس موره، زیخرون لیبراخا، یکی از معلمین مربیان الیاهو موره، از مربیان، معلمین و زحمتکشان و خادمین جامعه. روشون شاد، امید که اون صدای شیوا و نوای تورایی که میخوندن همچنان ادامه دار در تمام خونه ها ادامه پیدا بکنه و نزدیکی ما رو با خداوند بیشتر بکنه. اتفاقا بحث جالی ما هم داریم امروز، هلخوت شبات در مورد هفتارا که همه مشتاقانه منتظرن که ببینن هفتارای هفته چی میگه و مخصوصا نوایی که خونده میشد فرق داشت با نوای کریت تورا، خوندن تورا. بریم به پیشواز شبات با هلاخوت شبات، بهترین طریقه ای که شبات دوست داره ما ازش پذیرایی بکنیم، با تورا، با قدوسیت، با هفتارا، با
تهلیم، با تفیلا، با موساف، با قدوش، تماما جنبه روحانی که خودمون رو از هفته کاملا جدا بکنیم که شبات مهمان عزیز ما باورش بشه که ما هر زحمتی داریم میکشیم برای اونه. 24 ساعت رو اختصاص دادیم به شبات و همین به عزت هشم 24 هزار برابر توجه شبات رو به ما جلب میکنه و خداوند نیز به زخوت شبات به ما رحم میکنه، همطور که در پاراشای هفته هم میبینیم که خداوند میگه شبات با روز هفته فرق داره. روز جمعه لحم میشنه، دو برابر میتونیم مان جمع بکنیم، چون به خاطر این که فرق شبات با روز هفته اینه، روز هفته اول بعد شروع بشه تا تأثیرش انجام بشه، اما شبات از قبل زخوتش و تأثیرش در زندگی تو نمایان میشه. اینقدر زخوت شبات بالاست، یک نوریه که لازم نیست بری جلوش، از دور هم میتونی ببینی. از دورا دور شبات در آخر هفته داره ما رو در مسیر صحیح قرار میده که خودمون رو از سردرگمی نجات بدیم. مبادا تو هفته غرق بشی، آلوده بشی، یه ایستگاه جدید داری، پاراشای جدید، شبات، به معنی اینکه نور از دور بتونی تشخیص بدی دیگه گم شده نیستی، چون داری به سمت نور میری. ببینیم زخوت و شبات پیشا پیش امروز برای ما چه درسی داره که ما هم بتونیم همون رو به یاری حق هفته به هفته ادامه بدیم. در هلاخوت شبات بحث هفتارا رو میخونیم. هاوله لتورا لخط خیلا اینو رشای لعلوت شوب لعلیت مفتیر. کسی که یه بار رو همین سفر تورا براخا تورا گفته نمیتونه بعدش بره با زوره براخای مفتیر، براخای هفتارا رو بگی. اول کشیش سرخ به دوا یش لاکن اخوان شلو نمسا میشیدی لحفتیر الا حد موتم شالول لکرود به تورا. اما اگر کیسیه که موضوعیه که استراریه یا غیر معموله، مثلا کسی نیست که بتونه هفتارا رو بخونه، تنها همین که براخای مثلا سوم، چهارم، پنجم براخای تورا رو گفته اون بلده هفتارا رو بخونه، اون موقع است که مجازه که این براخا تورا رو مجددن براخای هفتارا رو بگه که بتونه بخونه. اکوار امر هشالی اخصبور قدی شاقه قریت پراشا و معمولا مشنیم کسی که براخای هفتم رو میگیره بعدش قدیش میگه و بعدش مفتیر براخا رو میگه و هفتارا رو میخونه. بخیم به ماکم شنو اگوی شهاراف اولل سفر تراب شبات حزان لالیت مفتیر افش لخط خیلا لویک راو لالیت چلشی میکل ماکم بدیاوت شکوار کارو لالیت چلشی یا خو لالود احرکاخ لکرو مفتیر ببرا خود. و در بعضی از کنیسه ها یا کهیلوت رسمه که راو کنیسا در شبات حزان، شبات قبل از تیشباب، اون براخای مفتی رو میخونه که هفتارای حزان یشعیا رو اون بخونه که در مورد سرزنش و خطاکاری قوم اسرائیل صحبت میکنه و توضیح میده، میگه اگر براخای سومم رو به هراف دادن تو همون پاراشا، تو همون شبات، چون رسمشونه که هفتارام رو به راو کنیسا میدن، میتونن هنوز ادامه بدن. اگرم بگیم
گبای متوجه نبود و صدا زد هاراو رو به اسم برای براخای سوم، چون موقعی که کسی رو صدا بزنم برای براخا نمیتونه رد بکنه، مجبوره که بیاد. همینطور هم راو توی موقعیتی قرار گرفت که براخای سوم رو بگه، با این که میدونه که داره میره براخای هفتارا هم بگه. و خلزه به سفر تورا احاد، اول کشه هم مفتیر کره به سفر تورا احر به شباتوت شموسین شنه سفر تورا این آلا لعلیت علیا احر ممینیان هاولیم لو یعلی شنید لعلیت مفتیر به سفر تورا شنید. این که ما گفتیم در حالتهایی میشه هنوز یک نفر دو بار براخا بگه روی یه دونه سفر تورا، اگر فقط یه دونه سفر توراست. اما اگر بگیم یوم توه، دو براخا سفر تورا در آوردیم، شبات و روش خودشه دو براخا سفر تورا در آوردیم، اون موقع نمیتونه اگر روی سفر تورای اول براخا گفته روی سفر تورای دوم براخا بگه. چرا؟ چون اون موقع امکان داره که مردم فکر کنن حتما یه اشکالی داشت سفر تورای اول که با اینکه روش براخا گفته بازوره در روی سفر تورای دوم هم براخا میگه، برای اینکه ما ارزش سفر تورای اول رو پایین نیاریم، مردم شک نکنن که پاسول بوده. اون موقع است که سفر تورای دوم اگر کسی رو سفر تورای اول براخا گفت، همون شخص رو سفر تورای دوم براخا نمیگه. مفترین به نوی معنیانا شل پراشت هشابوع، موقعی که هفتارا رو میخونن از چه قسمتی میخونن؟ از نوی، که اون بحث یه مقدار ربط داره، شبیه بحث پراشای هفته است. چرا؟ چون بخاطر اینکه در یک دورانی بود که آسور کرده بودن رومی ها که اسرائیل ها تورا بخونن، گفتن که ما شبات ها ناوی میخونیم، یه قسمتی از ناوی رو انتخاب کرده بودن که این شبیه بحث پراشای هفته بود. بعد که اون گزرا باطل شد، حخامیم همچنان هفتارا رو نگه داشتن که بعد از پاراشای هفته هفتارا یه قسمتی از ناوی خونده میشه. و این پوحتین میخواف آل پسوکی، و سعی میشه که مینیمم 21 پاسوک داشته باشه که بحثی که انتخاب میکنن از ناوی با عنوان هفتارا 21 پاسوک داشته باشه، مگر اینکه خود این بحث از 21 پاسوک کمتره، مگر اینکه به نتیجه رسیدن خود بحث از شروع تا پایان با اینکه 21 پاسوک نبود ولی کامل بود، بحث رو شروع کرد، بحث رو پایان داد، وسط بحثی برای قد نشد. سرخیم کلکه ها لومر اتفترا به لحش یحد این هشال یخسی بور، همونطور که موقعی که تورا میخونن شخص شنونده باید گوش بکنه و بخونه، دنبال بکنه از خوماش، میگه همینطور هم موقعی که هفتارا میخونن همه جماعت هم که نشستن تو کلیسا، اونها هم باید با شال یخسی بور بخونن. لحش آروم ساکت پیش خودشون دنبال بکنم. میسوا لحدر لکروی تفدارا میتوخ سفره کتوب بختب یاد و بکدوشه علا کلف و فیلوی مهورک لکو تفدارات شل شباتو تشنا و اینو سفر نوی شلم و این شام سفر کزه عدیف لکرو افتارا به سفر نوی شلم بدفوس معشه لکروتا به خوماشیم هن نتفسیم میکل مکم هم مینهاگ پشود به خلط وسط اسرائیل لکرو افتارا به خوماشیم هن نتفسیم و اون مینهاگ کدمون به
اشتام علمش اسمخو الا ده به مکان شفشار یش لحدر کنزکار. حرف توضیح میدم که خوبه که بکر تو برو خبا به صورت تو باد مشتاق دیدار آقای دکتر میسواز که آدم موقع که هفتارا میخونه از سفر هفتارات بخونه. چه سفر هفتارایی؟ مثل سفر تورا دستخط روی پوست. اما اگر اون نیست خوبه که هنوزم از یک سفر چاپی کتابی چاپی که تمام تنخ تمام ناوی درش نوشته که کامله از اون بخونم. ولی هنوز هراب میگه رسم دیگه در تمام دنیا در تمام کلیساها که دیگه پشت سر پاروشای هفته که توی خوماش چاپ شده هفتارام چاپ شده دیگه پشت سرش اونم رو چکار میکنن چاپی میخونن. سوالی که جالبه آیا از چه سنی شخص میتونه براخای مفطیر بگه؟ اگه یادتون باشه تو ایران قبل از اینکه بچه بر میسوا بشه هفتارا خونون داشتن. از چه سنی؟ کاتان یا خول لعلود لمفطیر و لکرو ات هفتارا و لخط خیلا این لعلود لمفطیر الا میشه یودیا لکرو هفتارا به اسمو اولام به دیاباد امزه شعالا مفتیر اینو یودی علی کرویت افتراب یکرا آدم احر اومی شعالا مفتیر یکرا ایمو بلحش اول لو یکروشنم به یحد بکرم ده ترکال لو مجتمعه. بچه تا مادامی که میتونه بخونه رفته یاد گرفته میتونه چکار بکنه؟ برخای مفطیر بگه و هفتارا هم بخونه. بلخط خیلا و اصلا کلن چه آدم بزرگ چه بچه اگر بلد نیست هفتارا بخونه برخای هفتارا هم رو نگه برخای مفطیر هم رو نگه. ولی اگر دیگه برخای مفطیر رو گفت ولی میبینن بلد نیست بخونه میتونه یه نفر دیگه بجاش در کنارش بخونه. اما میگه به شرط این که خود گوینده برخا هم کلمه به کلمه با خزان آروم یواش دنبال بکنه اما نه با صدای بلند. به شبات شب پاراشیود محبارود مفطیرین به هفتارا پاراشا شنیا شبا مستیمیم اتکریا. معمولا موقعی که ما دو تا پاراشا داریم دنبال هم مثل احرموت کدوشیم مثل حکت بالاک مانند متوت مسئه معمولا پاراشایی که دوتایی خونده میشن محبارین در بعضی از شباتا ما دوتا پاراشا با هم میخونیم اون موقع هفتارای کدوم پاراشا رو میخونن؟ معمولا کلن جنرالی پاراشای دوم پاراشایی که ما کریا خوندن رو برخا میکنیم باش اون هفتاراش هم خونده میشه. ولی دارسام اکسپشن اما بعضی از سالها و بعضی از شباتا استثناء هم هست که با اینکه ما دو تا پاراشا خوندیم و بایست شب هفتارای پاراشای دومو بخونیم با این حال هفتارای پاراشای اولو میخونیم که اینها بیشتر در هر خوماشی توضیح داده میشه. هنوگیم لومر احرسیوم کریت هفتارم پاسوک گوالن و هشم سواهوت یشلم المش جسمخو
و این صرف لبتل من هاگام. مخصوصا ایرانی ها رسمی که بعد از پایان هفتارا قبل از این که براخای آخر هفتارا رو بگن یه پاسوکی رو میگن گوالن و شمس باد، میگه این بهتر نگن، ولی اگر میگن چون ما نمیخوایم بین هفتارا و براخای آخر حفظک قائل بشیم، ولی اگر میگن یه شلم المش اسما خود بعضی از عقاید باشون موافقن و جنبه حفظک نداره و لازم نیست که این مینهاگ رو باطل کرد. این لعنود آمن احر امد و صدق شمریم براخود شخن افتارا شنز سیوم براخا بخی این لعنود آمن احر نعماریم به امد براخاش مبارخیم قدم افتارا. در هفتارا ما یه براخای اول داریم یه براخای آخر، مثل تورا یه براخای اول داریم یه براخای آخر. میگه در وسط این براخا آمن گفته نمیشه، مخصوصا موقعی که امکان داره خزان یا خواننده نواش جوری باشه که بخواد اینها رو آخر مطلب جلوه بده. امت واسده موقع امکان داره آدم فکر کنه که این پایان براخاست، میگه نه اونجا ما آمن نمیگیم. یا مثلا در قسمت که میگه هنه ماریم به امت، میگه اونجا هم هنوز آخر براخا نیست، آمن نمیگه. مشت نهگیم لحانیخ ات سفر هفتارات به توخ اران ها کدش لسد سفری هتورا یش لهم المش اسمو خوب. این که ما میدونیم در هخالی که سفر تورا میگذاریم همه چیز نمیتونیم بذاریم. آیا سفر هفتارا که چاپی و دستخط و رو پوست نیست آیا میتونیم بذاریم در کنار سفر تورا؟ حرام میفرماد اگر همچین رسمی یا همچین رفتاری هست اشکالی نداره. یش لایم المش اسمو خود هستن عقاید غیر اونها رو حمایت میکنن. اخ این لشتمش به ریمونه از سفر تورا لعنی خم سفر هفتارا فقط باید مواظب بود که ریمونیم میفهمید آوی جان، باید مواظب بود که ریمونیم سفر هفتارا رو روی سفر تورا نگذاریم یا همطورم برعکس ریمونیم سفر تورا رو روی سفر هفتارا نگذاریم. چرا؟ چون داره آره درست، ولی بهش میگن تشمیشه کدوشا، چیزی که در مصرف کدوشا قرار میگیره مثل مزوزا، تفیلین، سفر تورا، خود این جلد تورا، خود جلد مزوزا، خود جلد تفیلین هم قدوسیت پیدا میکنه که ما نمیتونیم یک مصرف پایین تر ازش داشته باشیم. بعد ریمونیم سفر تورا درجه شون از ریمونیم سفر هفتارا بالاتره، نمیتونیم بیایم مصرف یا درجه کمتری از اونها داشته باشیم. و جالبه که بدونیم که از نظر قبالا هفتارا برای نشما موثرتره. درسته مشلیم چون قدیش داره امکان داره که مشتاق بیشتر داشته باشه، اما هفتارا که ناویه برای نشما موثر تره. پس اونهایی که مثلا سال دارن اگر میتونن بخونن که چه بهتر که برن یاد بگیرن، خوبه که براخای مفطیر هفتارا رو بگیرن. چرا که برای نشما تأثیر بیشتر داره حتی با این که قدیش نداره. اما اگر
در یوم تو باشه یا شبات روش خودش باشه یا سیمحات تورا باشه که ما دو تا یا سه تا سفر تورا در میاریم. اون موقع حتی با اینکه هفتارا روی سفر تورای دومه هنوز اون قدیش داره. چرا؟ چون هر سفر تورایی برای خودش قدیش داره. پس کسی که مشلیم میگه روی سفر تورای اول قدیش میگه، کسی هم که هفتارا را روی سفر تورای دوم میخونه قدیش داره. همینطور هم اگر سه برخا سفر تورا داشتیم، هم شبات بود، هم خنوکا بود، هم روش خودش تبت بود که اینا با هم دیگه پیش میاد که با هم باشن، اون موقع سه برخا سفر تورا داریم. یه سفر تورا برای شبات پارشه هفته، یه سفر تورا برای روش خودش و یه سفر تورا برای خنوکا. از نظر هلاخا سفر تورای اول قدیش نداره. چرا؟ چون ما تقسیم میکنیم 6 تا براخا روی سفر تورای اول، مشلیم رو سفر تورای دوم، مفتیر رو سفر تورای سوم. پس دوم و سوم قدیش داره. ولی اگر باروخ هشم شادی بود یا جماعت بودن براخا میخواستن و رو سفر تورای اولم بیشتر از 6 براخا گفتن، اون موقع چون رو سفر تورای اول 7 نفر براخا را گفتن، هم رو سفر تورای اول قدیش میگن، هم رو سفر تورای دوم قدیش میگن و هم روی سفر تورای سوم. که اون براخای هفتم هم با اینکه مشلیم حساب نمیشه ولی هنوز داره تکمیل میکنه براخای هفت و براخا رو رو سفر تورای اول. و هر موقع ما سفر تورای رو تکمیل کردیم براخا گفتیم، روش قدیش گفته میشه. ولی روزای هفته مثل دوشنبه پنجشنبه، حتی اگر روش خودش هم باشه، حتی اگر حلموید هم باشه، هنوز ما هفتارا خونده نمیشه. حتی با اینکه مصاف میخونیم یه روز مخصوصیه، ولی هنوز هفتارا نداریم، فقط روز شبات یا روز یوم تور، روزی که ما کاملا تمام قسمت تورا رو که تعیین شده رو میخونیم. به همین دلیل در روز کیپور با روز روش هاشانه، با روز شبات فرق داره که ما کلن در روز یوم تور 5 براخا سفر براخا میگن روی تورا، روش خودش 4 نفر میگن، روز معمولی دوشنبه پنجشنبه 3 نفر میگن، روز کیپور 6 نفر میگن و روز شبات 7 براخا میگن. همینجوری ترتیبش چیه؟ میره جلو. و فکر کنم هاراوادی یوسف یه بار گفتن که اگر نگاه بکنید شم اسرائیل هشم الوهین و هشم احاد، که در شم اسرائیل هم اگر نگاه بکنید تعداد حروفی که در هر کلمه استفاده میشه میتونه یک حالت رمزی باشه که ما یادمون بمونه که چه روزایی چند براخا تورا گفته میشه و این خودش به ما کمک میکنه. پس اگر باز مجددن روز یوم تور سفر تورای اول 5 براخا گفتن، ما دیگه قدیش رو میگیم و هفتارا روی سفر تورای دوم میره و اونجا هم قدیش میگیم. فقط شباته که بعد 7 نفر روز سفر تورای اول حتما براخا بگن تا ما بتونیم قدیش بزنیم. اما روز یوم تو با اینکه 5 براخا هم روز سفر تورای اول براخا میگن، هنوز مشلیم قدیش رو میزنه براخای پنجم.
چون به خاطر اینکه این مقدار تورایی که و براخایی که حخامیم در روز یوم تو تعیین کردن که خونده بشه و یا براخا گفته بشه. پس همه اینا به عزت هشم در ما یک آگاهی پیش میاره که تا چقدر توجهمون به براخاها باشه، گفتن آمن و آخرین براخای هفتارایی که گفته میشه هم خود گوینده آمن میگه و هم ما، چون هر براخایی که هم اولش با باروخ شروع میشه و هم آخرش باروخ داره، خود گوینده براخا هم آمن براخای خودش رو میگه. پس چقدر مهمه که در هنگام خوندن هفتارا، خوندن براخای هفتارا، امکان داره بعضیا بگن خب دیگه تورا براخا شد، حواسشون جای دیگه بره یا صحبت بکنن. اتفاقا تازه بیشتر باید حواسمون رو جمع کنیم که بتونیم احترام این میثوه رو بگذاریم و آمن براخا رو به خوبی بگیم. باروخ هشم لعولم، آمین و آمین.